خب بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید دوستا، امروز حافظه میخوایم هک بکنیم. چگونه مایکروسافت حافظه کیگنش هک بکنیم تا فعال شود. فعلا من این قسمت اکتیویشن رو باز میکنم و در اینجا ای غیر فعال شده. ببینید در قسمت هم نوشته است حافظ اکتیویشن ورد ان لایسنس پروتکت شده و غیر فعال شده. ما میخوایم میره چی کنم؟ هکش بکنم که فعال شود و بتونم از این استفاده بکنم. فعلا در این نه کپی میتونم کرده. ببین چپ کلیک بکنیم، کپی غیر فعال است، پیست غیر فعال است. در این هیچ کار انجام نمیشه، یعنی من در هیچ کار کرده نمیتونم. در قسمت فایل اگر برم، همچنان در قسمت اکانت بریم. اینجا ببینید در اکانت هم ما در این قسمت چی شده؟ آن لایسنس است و فعلا از استفاده کردن نمیتونم. به خاطر از اینکه از استفاده کنیم باید را هک بکنیم که ما از استفاده کنیم. چه قسمی کار کرده میتونیم؟ میم خود مایکروسافت یک تخنیک دیگه هم براتون یاد بدم. اگر زمان هک هم نتونستین کرده، درست است، شما از فایل هایی که دارین در مایکروسافت باید استفاده کرده بتونین. به طور مثال من اینجا فایل ورد دارم، اما از هیچ استفاده نمیشه چون قلف است، لاک است. چی کار بکنم؟ چپ کلیک میکنم در سرش، ایرا میرم اوپن ویت میگم برای چی؟ ورد پد. ببینید قسمت ورد پد داریم. ورد پد آواز میکنم و اوکیش میکنم. حالی در ورد پد چی میشه بر من؟ باز میشه. ببین در ورد پد که باز شد قابلیت چی پیدا میکنه؟ ادیت پیدا میکنه. ما میتونم از این استفاده بکنم. درست است؟ یک تخنیک دومی که ما بخوایم حالا مایکروسافت حافظه هک بکنیم، این کد یامو چیزی است که توسط از کد او هک میشه. درست است؟ این کد ما دارم. این کد در اینترنت هم وجود داره، میتونید از قسمت اینترنت بگیریم و میتونم هم در فلش براتون پرت کنم. چون ما هک میکنیم و ویروس می داشته باشه، پس پروتکشن حافظه هم باید چی بکنیم؟ ویندوز باید غیر فعال بکنیم. پس میریم در قسمت ستینگ. یادتون هست دیگه نه؟ اینجا کلیک میکنیم، این قسمت میریم در قسمت پروتکت میریم، ویروس تریتس پروتکشن بالا ازی کلیک میکنیم و تمام آپشن های پروتکشن ما غیر فعال میکنیم از قسمت منیج ستینگ. فعلا میگیم بر ما هیچ پروتکشن نداشته باشه چون هک ما هک غیر قانونی است. به این شکل یاره کلش غیر فعال میکنیم تا آخر. درست؟ یاره غیر فعال میکنیم و میریم فایل که در ورد بود، ما امروز ورد پد اوپنش کردم. اگه در نوتپد بود اوپن میکنی و اگه از اینترنت گرفته بودی مهم نیست، از هر تخنیک گرفتی این را اوپن میکنی که باز شه. چون اگر در خود ورد باز شه قابلیت سیو هم نمی داشته باشه. درست؟ این کد اوپن میکنی، میری در قسمت فایل، میریم در قسمت سیو است، در صفحه دسکتاپ را سیو میکنیم به نام اکتیو. هر نام که میتونیم مهم نیست. active.cmd اتمیست. درست؟ name.cmd ای اتمیسی رو باید بدیم و در قسمت سیو رو میزنیم میم سیو و یس سیو شد. ببینیم بعد شکل cmd سیو شد. بله به نام اکتیو cmd شد، سیو شد. فایل چیزا خدا ایرا غیر فعال میکنیم و در این قسمت cmd چپ کلیک میکنیم، ران از ادمنستریتور سر از یک کلیک میکنیم و اینجا کلیک میکنیم، انتر یک دفعه میزنیم. مایکروسافت آفیس انچ استاندارد 2019 است. مایکروسافت پروفشنال پلاکس 2019 فعلا چی است؟ در کامپیوتر ما فعال است. این میره مرحله چی رو طی میکنه؟ اکتیویشن رو طی میکنه. کمک زمان میگیره، این دقیقه حوصله میکنیم. ببینیم activating your office شروع کرد به اکتیویشن به شکل. خب اینی مسیج میده، خب ساری میگه اما شما به ساریش نگردین. انتر بزنین و یک بار کامپیوتر چی کنین؟ یک دفعه رفرش کنین. رفرش کردین برین فایل پس دوباره اوپن بکنین و یو امرای چیز اوپن شد. حال نه ورد پد. پس چپ کلیک میکنیم، امرای چی میگیریم میشه؟ ورد میگیریم. مایکروسافت ورد کلیک میکنیم و ایره کانسل. ببینین خب هنوزم نشده. باید چی کنیم؟ میره یک دفعه کامپیوتر خود یک ریستارت باید بکنیم. یک دفعه دیگه اوپنش میکنم. لایسنس هنوزم نشد. درست است؟ کامپیوتر یک دفعه باید ریستارت شه به خاطر که فایل ها جایگزین فایل های جدید شه. کامپیوتر یک دفعه ریستارت میکنی و پس دوباره چی میشه؟ هک میشه و میتونی از اون استفاده بکنی. یک گپ انال بازو کار خلاص کردی، پس دوباره پروتکشن ها را پس کلش باید فعال بسازی چون بس خطرناک است اگه کار نکنی. پس این قسمت میریم و پروتکشن های خود دوباره پس در
manage setting دوباره کلش آن میکنیم که پس محافظت بکنه. به این شکل یاره کلش درست کل از یار انجام دادیم. ویدیو کنسل میکنیم و ویدیو خود یک دفعه استاپ میکنم و به خاطر کامپیوتر ریستارت باشه.